сар тазим фуруд меорем ки нозияи зеби маҳфилҳоро ба мову ҷомеа тӯҳфа намуданд. باور نمیکنم که مرا دوست داشتی گلهای محبت برای دوست کاشتی. ӯ мисли дигар сарояндаҳо ҳаёти шахсиашро ошкор карда худро беқадр намесозад. عشق روح افزا پیدا و ناپیدا ما هم گرفتاریم در قید این سودا. پس از کشته شدن پدرش از جانب سلاحبدستان، مادرش زلفیه آنها را زیر تربیت خود قرار داده. همسری کی بودنش برای من شخصا اهمیتی ندارد. خب کن که سر مای فیرن به تو فهمیدمت که هیچ نبودم زیب تو. یا بار دیگه سلام علیکم برادرو. خیلی که برای گرانیسه گذاشتن ما که بخره به شما توصیه میدادیم برادرو. حاضر این همین رقمی که در روی اکران دیدین زنگ بزنید. هر روز سفر داره 500 روبل اینامی کانال ما کدامی که میره اسکیت کرده میشه. برادر بابو واریای ماشینوش خیلی دیدگی بده ماشینوی زمانوی به یگان کم بودی ده تشفیر داره. هر روز سفر مرحبا نمی رقم رو زنگ. باور نمیکنم که مرا دوست داشتی گلهای محبت برای دوست کاشتی. من مخلص اشدی نازیه کرامتالله هستم. همیشه طریق تلفن انگوش زده خبرهای نو به نو را اوید این زیباسنامی خوش‌آوازی تاجیک میخونم و کلیپ نوارهایش را تماشا میکنم. ای عشق روح افزا پیدا و ناپیدا ما هم گرفتاریم در قید این سودا. در حقیقت صدای شیرین دارد، سیمای جذاب و دقت جلب کننده دارد. صحنه زیبا ستاره گرم بوده. در صحنه با رقص‌های زیبایش بیننده رو با وجد می‌آورد. نازیه در حقیقت دختری زیباست و صدای مخملین و فورمش او را باز هم عزیزتر گردانیده است. او مثل دیگر سراینده‌ها حیات شخصیش را آشکار کرده خود را بی‌قدر نمی‌سازد. همسری کی بودنش برای من شخصا اهمیتی ندارد. مهم در بین ماست و صدای زیبا و آرامی جانش ملهم به درد مخلصانش است. نازیه رو از روز اولی به صحنه برآمدنش دوست می داشتم. برادرش محمد رفی نیز با سبک و اسلوب خاصش کیهاست در جامعه موقع و مرتبه دارد. هر بار آنها بدیهه می سرایند یا یک جای در سفر هنری هستند من به واسطه خرسند می گردم. تنها منم آگر اساس هر روزم تنها منم آگر اساس هر روزم. نازیه 3 فرزند دارد و به نزدیکی دخترچه‌اش را با سالگرد عمرش تبریک نموده شاد باشش گفته بود. یکی میگوید که از همسر جدا و دیگری میگوید که او زندگی خوشبختانه دارد. از بس که من مخلص و هوادار سرودهایش هستم از پس گپ و چپ تهمت و آوازه ها نمیگردم. خودی نازیه نیز دوست نمیدارد همه چشم به حیات شخصیش دوخته باشند. از همین رو سلامت و در بر مخلصان بودنش برای ما یک دولت است. خب کن که سر مای فیرن به تو فهمیدمت که هیچ نبودم زیب تو. نازیه کرامتالله سال 1988 در ناحیه رودکی در عائله صنعتکار شادروان کرامتالله قربان به دنیا آمده است. پس از کشته شدن پدرش از جانب سلاحبدستان، مادرش زلفیه آنها را زیر تربیت خود قرار داده تا به این جاده ها راهنورد کرد. ما مخلصان پیش خوبی های مادر گرامی و برادر نازیه جان سر تعظیم فرود می‌آوریم. سلام عزیزان من، خصوصا زنان و بانوانی عزیز، با شما یک پیشنهاد دارم. باوری دارم پسند میآید. من همه شما رو به کمپانی اتمی یعنی корейські کمپانی به کار دعوت میکنم.
кор дар ин ҷо бениҳоят осон аст. балҳои шумо тамоман намесӯзад. пешҳаракат мекунеду халос. шумо дар ин ҷо хариду фурӯш карда намегардед. шумо дар як сол танҳо 3 маротиба молҳои ширкати моро харид мекунеду халос. пули бисёр аз ход намекунед, балки пули калонкор мекунед. маоши шумо дар байни 3 моҳ ба 100 000 афта мерасад. бетараф набошед. чӣ қадар барвақттар кор дароед, ҳамон қадар ба фоидаи шумост. барои маълумоти пурра ба ватсаби ман нависед. ҳамашро пурра мефаҳмонам. рақамҳо дар рӯи экран. кинозияи зеби маҳфилҳоро ба мову ҷомеа тӯҳфа намуданд. منم گلبونی دامانی تو مادر دلم پیوسته با جانی تو مادر нозияҷон, мо муштоқи савту навоят. ҳамеша аз ту навигарӣ интизорем. роҳи муваффақият ҳамеша пешорӯят кушода бошад. зиндаву сарбаланд бошед. عشقی مرا میانی آدما تو